امیر اندکی پیش من زنگ داد و گفت الو مستر چند تا لایفک میخوام. منم گفتم چشم داشتم، حالا میفرستم به تلگرام. رفتم توی تیک تاک سرچ جستجو دانش اندش کوشش و یه مقدار لایفک پیدا کردم امیر بفرستم اشغال کنه برای خودشو. لایفک اول چی میگه تو باید یه دونه پرتقال داشته باشی و از وسط به طور دقیق و مساوی نصفش کنی. وقتی نصفش کردی اینجوری میکشی همه دوناش میفته بیرون، دیگه نیاز نیست یک ساعت خش ببری و فلان کنی و بسان کنی دیگه، نه هیچی ها نمیخواد، فقط کن. خب واسه لایفک اولی که مستر گفت ما به یه پرتقال نیاز داریم. خب گفت پرتقال، چون فیلم من دیدم نارنگی بود. خب همینجوری که میبینید وسط نصفش میکنیم. احساس نمیکنم با پرتقال بشه واقعا همچین کاری کرد. بزنین یکی امتحان کنم. آبش همه جا باید بپاشه. مستر با این لایفکات بابا این باید به احتمال زیاد نارنگی باشه، تو خود اونم نارنگی نشون داد، ولی نکن این نمیشه واقعا جدی. نارنگی باشه نرمتره، نارنگی باشه این برمیگرده. این اولی نشد. اگه شما امتحان کردید و انجام شده حتما تو کامنت ها بگید، بریم سراغ لایفک بعدی. آها این یکی لایفک برای پیرزنای عزیز توی خونه است. حالا شاید یکی هم کور باشه مثل من و حتی امیر که عینک میزنه نیاز داشته باشه به این. تو داره مسواک میذاری، نخ تو هم میذاری روش، بعد نخو میکنی داخل سوزن. خیلی ساده، ماچ به کلش. خب لایفک بعدیمون نیاز به مسواک، یه سوزن و یه دونه نخ داریم. حالا اگه شما نمیتونید سوزنتون رو نخ کنین، میان اینجا این نخو میذارید رو مسواک. خب نه اینجوری، یعنی اینجوری میذارین روی مسواک. بعد میگه که اگه اینو بکنید توش مثل اینکه باید کار کنه. فکر کنم که نه نگرفت. چرا؟ باید اینجوری اینو بره توش. نه یه بار دیگه بریم امتحانش کنیم، شاید بشه، نمیدونم. تو اون فیلم خیلی راحت تر از این که اینقدر زور زدن میشه. و یه جا بذارمش که تکون نخوره. این مثل این که نگاه کنم نمیشه اصلا واسه من اونجوری. شاید نخم کوچیکه. چرا؟ خب داوریش گفتش که سوزن بزرگتر بیاریم و ما رفتیم سوزن بزرگتر آوردیم ببینیم با اینم میشه یا نه. اگه خب اینجوری باشه که خیلی مسخره است. یکی بخواد سوزن خیلی ریز رو در داخل نخود داخل سوزن کنه. ببینید این اینجوری من دقیقاً همینو میذارم روش. میره تو، نمیدونم چرا. خیلی جالب داریم همه لایفک ها رو میبازیم و جفت لایفک ها رو من نتونستم، شاید انجام بشه. هم تو فیلم میبینی انگار خیلی راحت تر قابل اجراست، ولی در واقعیت اصلا اینجوری نیست. بریم واسه لایفک بعدی. داخل یکی لایفک میگه اگه شما یه چیزی داخل پلاستیک فریزرتون دارین خیلی سخت در آوردنش، دنگ و فنگ داره فلان اینا، فقط کافیه یه دونه در بطری ببرین بذارین روش و انگار دارین از آب استفاده میکنین، مثلا نوشابه استفاده میکنین. خب واسه لایفک بعدیمون باید سر این بطری رو ببریم و بریم سراغ ادامه کارش. خب اول سر اینو میبریم. فکر کنم راحت داره بریده میشه. اینجا بسه. چه سرسده بعدی داره. این فکر کنم تنها لایفکیه که مستر گفت رو کار کنه، بقیه‌شون کلیک بیتی بیش نمیده. خب حالا این ماده‌مون رو میاریم میریزیم توی نایلون فریزریمون و اینجوری که ایشون میگه بعد اینو نایلون فریزری رو بکنیم این تو. خب اینجوری و بزنم سرش خرش پیدا کنم. حالا باید بیشتر فکر کنم میریختم، نه خیلی کم ریختم. خب حالا درشو ببندیم، نکنید درشو ببندیم دیگه میگه نمیریزیم، ولی احساس می‌کنم روش بعد 2-3 بار دیگه منسوخ میشه. چرا؟ چون این دره فکر کنم میسابونه اون مشام بریزه، ولی الان اوکیه. نکنید الان خیلی عادی و نمیریزه، ولی الان درشو باز کنیم اینجا نکنید میریزه. بریز دیگه. خیلی نایلون فریزش گشاد که نه یعنی زخیم. یه مشکلی این وقتی میچرخونیدش به هم میچسبه، درشو میبندید بس باید درشو باز کنید. چرا نمیریزه؟ حالا میتونید این کار کنید، درشو بردارین. خب اینجوری بریزین جنستونو بعد درشو بندید. خب حالا اینم لایفک بدی نبود، ولی اگه مثلا شاید با در بطری بهترین رو انجام بدید شاید کار کنه، ولی اینجوری هم که گفتم کار میکنه. بریم بدون معطلی سراغ آخرین لایفک. و اما لایفک آخر، قبل که لایفک آخر رو بهت بگم میخوام بگم که اگه این ویدیو 10 میلیون لایک گرفت پارت بعدی رو با امیر میگیرم. لایفک آخر برای ما عینکی هست. میبینی هر
چند وقت یه بار کثیف داغون چغر، یعنی حالت به هم میخوره، کپک میزنه اینک. خب تو بیای وازلین رو با خمیر دندون مخلوط کنی، بعد هم بزنی و فلان بسا اینا، بمالونی به عینک و با یه دونه پنبه تمیزش کنی، برق میفته. اگه این اتفاق افتاد نصف زندگیمو بردم. خب لایف هک آخرمونه، من میخوام روی این کاور انجام بدم و ببینم واقعا تمیزش میکنه یا نه. الان که یکم کثیف از جای دست و اینا داره، بس من خودم زیاد دست میزنم که کثیف‌تر شه. این واقعا لایف هک مثل کار میکنه یا نه. موارد مورد نیاز: یه دونه خمیر دندون و وازلین. این دوتا رو میگه با هم ترکیب کنید و هم بزنید تا بتونید به اون محلول جاودانه برسید. من خمیر دندون خودم رو میزنم، یک کوچولو میزنم چون این حیفه واقعا. این خمیر دندون خداست، این خمیر دندون یعنی از زمانی که خودم شناختم تا به الان بهترین خمیر دندونی که داشتم این بوده، جدی میگم. و یکم وازلین میزیم توش. خب حالا این دوتا رو باید با هم ترکیب کنیم، اینقدر هم بزنیم که یه دست بشه. چجوری الان اینو زدم رو شیشه باید پاکش کنم، نباید بکنم بعد شیشه کثیف میشه، بعد این نمیشه. نه بریم یه دیگه فیلمشو ببینم بعد میام براتون تستش کنم. خب الان داشتن که این فیلم این لایف هکو میدیدم، اون یکی قبلی هم دیدم، اون خیلی چیزایی که توش ریخته بود ریز بود، نه مثلا عدس بود، نه چی بود، خیلی چون ریز بود باعث شده بود که خیلی راحت تر بیاد پایین. حالا شاید تخمه ریختم، تخمه زره چی میگن درشت بودش. این حالا من میخوام یه روشو بزنم یه روی دیگه شو نزنم، ببینیم اونی که با دستمال عادی تمیز میشه بهتره یا اینی که با این یاروی چی اسمش محلول جاودانگی چیه ساخته ما درست میشه. یعنی خمیر دندون جدی میگم بهترین خمیر دندون. شما یه بار اینو بگیرید عاشقش میشید. و از اونجایی که من میوه مورد علاقه‌ام هندونه است، محشر برام مزه زندگی. من یکی دور خوردم این ولی خب خیلی خوب و خوشمزه است. بریم حالا این یکی هم همینجوری عادی با اینکه وازلین زدیم پاک کنیم. وازلین زدیم احساس میکنم پرنگ شدیم، جدی میگم. اصلا گنزم تو شیشه عینکم، چجوری تمیزش کنم اینو؟ با پنبه حالا گفته بود با پنبه می‌ذاریم شیشه عینکم خط میافته. خب این اون بخشیه که با دستمال عادی و همینجوری بدون هیچی پاک کردم. اینم بخشیه که این معجونه رو زدم بهش رو چشمم که اصلا سمت چپ نمیبینم. تنها فرقش اینه که بوی خوب میده. بوی خمیر دندون هندونه‌ای میده و خیلی خوش میاد. خب این بود از این لایف هک ها. اگه هر کدوم انجام دادیم و نشد شما تونستین انجام بدین، حتما برام توی هیدن چت تلگرام بفرستین یا استوری کنید و من میبینم. اما این بود از این ویدیو. لایک کنین، ما رفتیم. خدا